زندگی روستای کندوان تو استان آذربایجان شرقی قرار داره، نزدیکای تبریز تو دامنه کوههای سهند. ولی عجیب ترین چیزش خونه هاشه. بچه‌ها اینجا خونه ها مثل بقیه جاها نیستن. هیچ دیواری، آجر یا سقف سیمانی اصلا وجود نداره. خونه ها تو دل سنگ تراشیده شدن. یعنی تصور کن یه سنگ کوهستانی عظیمو یکی با دست خودش بدون هیچ تکنولوژی امروزی شروع کرده به کنده‌کاری کردن و تبدیلش کرده به یه خونه واقعی. میگن جنس این سنگ ها از نوع سنگ های آتشفشانیه که هزاران سال پیش بعد از فوران کوههای سهند اونجا رو پوشونده. بعد اون سنگ ها به مرور نرم شدن و برای کندن مناسب شدن. حالا سوال اصلی اینجاست، چه کسی این خونه ها رو ساخته و چرا ساخته؟ یه سری میگن مردم یه روستای دیگه وقتی مغولا حمله کردن فرار کردن و خودشون رو تو دل این کوه ها قایم کردن. یه سری دیگه اما چیزای عجیب تری میگن. مثلا میگن کندوان یه پناهگاه زیرزمینی برای موجودات غیر انسانی، موجوداتی که شبها بر میگردن. میدونید چیه؟ بعضی از اهالی قدیمی میگن شبها یه صدای از داخل کوه میاد، انگار کسی راه میره، زنجیر میکشه، نفس میزنه. یه پیرزن محلی یه بار گفته بود این کوه ها زندن، صدای نفسشون رو میشنوی اگه سکوت. حالا بذار من یکم بیشتر راجع به خود کندوان واسه تعریف بکنم. ببین هوای کندوان این چیزی نیست که فکر میکنی. روزاش ممکنه آفتابی باشه ولی همیشه یه نسیم خنک از دل کوه میزنه. یه بویی تو هواست، یه بوی خاک نم خورده، بوی سنگ سرد، بوی چشمه. حتی تابستون هم که بری شب که میشه باید لباس گرم بپوشی. ببین اونجا سرده ولی نه فقط سردی هوا، یه سردی که میره توی پوست و بعد استخون و بعد انگار یه لحظه میفهمی اینجا یه چیزیش با بقیه جاها فرق داره. زمستوناش هم که نگو، برف تا زانو میباره، خونه های سنگی مثل کله قند سفید میشن. ولی جالبه توی اون خونه ها به طرز عجیبی گرمه، بدون بخاری، بدون شوفاژ. خود سنگا انگار حرارت رو نگه میدارن. اما شبای کندوان اونا یه دنیای دیگن، همه چی آروم میشه، حتی سگا پارس نمیکنن، فقط صدای شرشر آب چشمه است، صدای بادی که بین رودخونه ها رد میشه و گاهی یه صدای خفیف که نمیفهمی چیه، صدای راه رفتن، صدای سنگی که تکون میخوره یا فقط خیاله. آسمونش پر از ستاره. ولی یه چیز عجیب، هر کی شبو تا تهش بیدار مونده یه لحظه ای رو دیده که انگار یه نور از توی کوه زد بیرون و بعد ناپدید شد. قدیمی ترای کندوان میگن شبا توی کندوان وقتی ساکت میشی صدای سنگا رو میشنوی که با هم حرف میزنن. بذار یه چیزی رو خیلی رک بگم،
اکثر توریستا عاشق کندوان میشن. اون خونه های تو دل کوه، اون حس باستانی و عجیب. ولی بعضیا، مخصوصا اونایی که شب رو تو دل یکی از این خونه های قدیمی و بکر موندن، با حال دیگه ای برگشتن. یه زوج فرانسوی چند سال پیش تو یکی از خونه های سنتی اقامت داشت. خونه ای که هیچ پنجره ای به سمت شرق نداشت. همه چی خوب بود تا شب. زنه بعداً تعریف کرد: نیمه شب حس کردم کسی تو اتاق قدم میزنه. نور نبود، فقط سایه و صدای خیلی ضعیفی میومد، انگار کسی اسم منو با لهجه بد تلفظ میکرد. وقتی شوهرم رو صدا کردم دیدم بیداره، اما داشت با یه دیوار خالی حرف میزد. میگفت میخوام برم، بذار برم، من اومدم فقط ببینم. اما اصلا یادش نمیومد کی اینا رو گفته. صبح که رفتن هر دوشون تب داشتن و تا مدتی بعد از برگشتن به کشورش زن شبها کابوس میدید که داره توی یه راهرو سنگی دنبال یه صدایی میره. از اون به بعد توی اون خونه هیچ مهمونی بیش از یه شب نمیمونه. حالا بیا یکم بریم سراغ خود مردمی که تو دل این سنگ ها زندگی میکنن، نسل در نسل. آرومن، مهربونن، مهمون نوازن، اما یه ویژگی دارن که خیلی زود به چشم میاد: کم حرفی، مخصوصا درباره شب. وقتی ازشون سوال کنی شبها اینجا چه خبره، جواب میدن شب برای خوابیدنه، واسه سوال نیست. اگه بیشتر فشار بیاری، یکیشون ممکنه خیلی آهسته بگه کو خودش نفس میکشه، ما فقط ساکت میشیم که بشنویم. بعضی بچه‌های روستا تو بازیشون یه قانون دارن: نباید موقع غروب از یه مسیر خاص رد بشن. میگن اونجا صدای سوت میاد، ولی نه سوتا. پیرزنی بود که همیشه دم غروب یه کاسه آب میذاشت جلوی در خونش. میگفت یه صدا شبا میاد، تشنه است. اگه آب باشه میره، اگه نباشه تا صبح پشت در میمونه و رو دیوار خط میاد. و عجیبه، چون یه بار یه دانشجوی تاریخ اون کاسه آب رو برداشت که ازش عکس بگیره. فرداش یه ترک تازه روی دیوار خونه سنگی اون پیرزن افتاده بود. انگار یه ناخن خیلی بزرگ کشیده شده باشه. یه داستان هست که تو روستا بین مردم خیلی پچ میشه. یه زن و شوهر چند سال پیش بچه‌شون رو از دست دادن. بچه کوچیکشون صبح زود رفت دنبال بزها، ولی هیچ وقت برنگشت. همه اهالی روستا بسیج شدن، دشت و کوه و گشتن، اما نه بزی پیدا شد نه بچه‌ای. فقط یه رد پا مونده بود که تا جلوی یه سوراخ تاریک توی دل سنگ میرفت. از اون روز به بعد هر سال تو همون روز صدای گریه یه بچه از کوه شنیده میشه، ولی هیچ کس جرئت نمیکنه بره دنبالش. حالا یه کمی منطقی تر نگاه کن.
خونه‌های کندوان چند طبقه هن. معمولا یه طبقه برای زندگی، یه طبقه مخصوص دام، یه طبقه هم برای انبار یا وسیله. هوای داخل این خونه همیشه معتدله، یعنی زمستونا گرم، تابستونا خنک، بدون کولر و بخار. الان هم کلی از مردم هنوز تو همین خونه‌های سنگی زندگی میکنن. کندوان تنها روستای صخره‌ای جهانه که هنوزم زندگی توش جریان داره. یکی از توریستا که شب تو کندوان مونده بود یه تجربه عجیب داشت. میگن نزدیکای 3 صبح صدای تق تق در سنگی خونه‌شو شنید. در رو که باز کرد کسی نبود، فقط یه رد پا توی یه خاکی، ولی اونجا خاک نبود، سنگ خالص بود. میگه بعد از اون شب هر شب کابوس میدیده، خواب میدیده یه سایه از تو کور دنبالشه، اسمشو صدا میزنه. یه سری هم معتقدن که کندوان یه انرژی خاص داره. میگن سنگ‌های آتشفشانی این منطقه انرژی مغناطیسی دارن که میتونن روی ذهن انسان تأثیر بذارن، باعث بشه که خوابهای عجیب ببینی یا حتی صداهایی بشنوی که واقعی نیستن. اگه از فاز ترسناک بیایم بیرون، کندوان واقعا قشنگه. چشمه آب معدنی داره که میگن خاصیت درمانی داره. مردم بافتنی و صنایع دستی میفروشن.
جره صدای زمزمه شنیده میشد که میگفته تو نباید اینجا زندگی کنی، اینجا مال ماست. خونوادش کندوان رو ترک کردن و خونهشون هم هنوز خالیه و کسی جرأت نمیکنه که وارد اونجا بشه. یه چیز دیگه هم هست که کمتر کسی روش دست گذاشته. بعضیا میگن زیر کندوان یه شبکه تونلی مخفی وجود داره، تونل هایی که به هم وصلن، از دل خونه های سنگی رد میشن و به کوه میرن. شاید اولش فکر کنیم خرافاته، ولی وقتی چند نفر غریبه توی کوه گم شدن و بعدش گفتن یه راه باریک تو دل سنگا دیدن که انگار ادامه داشته باشه، خب آدم شک میکنه. راست یا دروغ این موضوع رو نمیدونیم، ولی یه جمله هست که میگه هر افسانه ای از یه واقعیت کوچیک شروع شده. کوه نمیذاره. روستاهای صخره‌ای دیگه مثل کاپادوکیای ترکیه سالهاست که دیگه توشون کسی زندگی نمیکنه، اما کندوان با این که سخت زندگی کردن تو دل کوه هنوزم زنده است. هنوزم صدای زندگی، صدای گوسفند و بچه و چای از دل سنگا میاد بیرون. چرا؟ شاید چون یه نیروی داره محافظتش میکنه، یا شاید هم چون کوه نمیذاره که بمیره. کندوان فقط یه روستا نیست، یه معماست، یه پازل سنگی، یه راز کوه تو دل کوه‌هایی که پر از حافظه‌ان، پر از صدا، پر از چیزایی که دیده نمیشه. اگه یه شب تنها بری اون بالا، سرتو بذاری به دیواره سنگی خونه‌ای که قرن‌هاست اونجاست، شاید صدای کسایی رو بشنوی که دیگه توی این دنیا نیستن. ولی خب هر جای قشنگی یه روی تاریکی هم داره. کندوان فقط یه روستای سنگی نیست، یه راز بزرگی که سالهاست تو دل کوه پنهون مونده. شاید اگه زیادی کنجکاوی کنی کوه جواب کنجکاوی تو بده، اما مراقب باش، چون بعضی جواب بهتره که هیچ وقت گفته نشه. حالا به من بگید، اگه یه شب بهت بگن که تو یکی از اون خونه های سنگی بخوابی، قبول میکنی یا نه؟ تو کامنت ها برام بنویس تو به انرژی های مرموز کندوان باور داری یا نه، و اگه خودت اونجا رفتی چه حس عجیبی داشتی. و مثل همیشه یادت نره رفیق، زیر خاک رازهای بیشتری منتظر ماست.